برای درک بهتر عروس هلندی باید سفر کنیم به استرالیا، جایی که این پرنده نه در خانه‌های دنج بلکه در گله‌های صدتایی و هزارتایی در خشک‌ترین مناطق زندگی می‌کند. برخلاف تصور عموم، عروس هلندی یک توتی معمولی نیست. او کوچکترین عضو خانواده بزرگ کاکادوهاست. نشانه‌اش هم همان تاج متحرکی است که فقط در این خانواده دیده می‌شود. در طبیعت، رنگ آنها خاکستری است. چرا؟ چون آنها روی زمین دنبال دانه می‌گردند و رنگ خاکستری بهترین استتار در برابر شاهین‌ها و عقاب‌های استرالیایی است. تمام رنگ‌هایی که امروز می‌بینیم، مثل لوتینو، آلبینو، مرواریدی و سینامون، همگی نتیجه جهش‌های ژنتیکی در اسارت هستند که باعث شده پرنده توانایی تولید ملانین یا رنگدانه تیره را از دست بدهد. سیستم ارتباطی و زبان بدن، فراتر از کلمات. یک بخش بزرگ از ویدیو را باید به تحلیل زبان بدن اختصاص داد. عروس هلندی‌ها با تمام بدنشان حرف می‌زنند. خاییدن منقار یا همان بیک گرایندینگ، وقتی پرنده در حال استراحت است و صدایی شبیه به خرد کردن چیزی از منقارش شنیده می‌شود، این در واقع نشانه خوشحالی مطلق است. او با این کار لبه‌های منقارش را تیز و تمیز می‌کند. لرزش سینه. اگر پرنده لرزش کمی در عضلات سینه دارد اما حال عمومیش خوب است، این یعنی او دارد خودش را برای یک پرواز یا تغییر دما آماده می‌کند. برگرداندن سر لای پرها. این وضعیت خواب عمیق است. پرنده‌ها با این کار گرمای بدنشان را از طریق تنفس حفظ می‌کنند. حالت قلبی بالها یا heart wings. در نرها وقتی بالها را کمی از بدن فاصله می‌دهند و از پشت شبیه قلب می‌شوند، این یک رفتار نمایشی برای جلب توجه و نشان دادن قدرت است. روانشناسی آواز و هوش صوتی. چرا عروس هلندی‌های نر بهتر آواز می‌خوانند؟ این یک ابزار بقاست. در طبیعت، نری که ملودی پیچیده‌تر و بلندتری داشته باشد، شانس بیشتری برای جفتگیری دارد. اما نکته شگفت‌انگیز هوش آنها در یادگیری سوت به جای کلمات انسانی است. حنجره یا همان سیرینکس عروس هلندی برای تولید فرکانس‌های بالا طراحی شده. به همین دلیل آنها آهنگ فیلم‌ها یا صدای زنگ موبایل را بسیار دقیق تر از کلمات انسانی تقلید می‌کنند. آنها حتی می‌توانند برای اعضای مختلف خانواده سودهای اختصاصی ابداع کنند تا هر فرد را به صورت جداگانه صدا بزنند. بیولوژی نظافت، پودر جادویی. بسیاری از صاحبان عروس هلندی از گرد سفیدی که روی لباس یا وسایل خانه می‌نشیند شکایت دارند. این گرد نشانه بیماری نیست، بلکه یکی از پیچیده‌ترین سیستم‌های نگهداری از پر در جهان است. برخلاف اکثر پرندگان که غده چربی در انتهای کمر دارند و با منقار چربی را به پرها می‌مالند، عروس هلندی‌ها دارای پرهای پودری هستند. این پرها مداوم خرد می‌شوند و به پودری تبدیل می‌شوند که مثل یک لایه نانو پرهای اصلی را در برابر آب و کثیفی محافظت می‌کند. به همین دلیل است که وقتی آنها را حمام می‌کنید، آب به سختی به پوستشان می‌رسد. کابوس‌های شبانه یا نایت فرایتس. یکی از عجیب‌ترین و البته خطرناکترین رفتارهای این پرنده ترس شبانه است. عروس هلندی‌ها در تاریکی مطلق بینایی بسیار ضعیفی دارند. در طبیعت اگر سنگی بیفتد یا موجودی حرکت کند، کل گله به صورت انفجاری پرواز می‌کند تا از شکارچی فرار کند. در خانه یک سایه ناگهانی یا صدای ماشین می‌تواند باعث شود پرنده دیوانه‌وار داخل قفس بال بزند. این بخش برای ویدیو بسیار مهم است چون باید توضیح داد که چطور یک چراغ خواب کوچک می‌تواند جان پرنده را نجات دهد و از شکستگی بالهای ظریفش جلوگیری کند. رژیم غذایی، از بقا تا سلامتی. در این بخش باید به این موضوع پرداخت که چرا ارزن تنهایی یک رژیم غذایی مرگبار است. ارزن سرشار از چربی است و باعث بیماری کبد چرب در پرنده می شود. در ویدیو باید بر اهمیت پلت، سبزیجات با برگ تیره و حبوبات پخته تاکید کرد. همچنین باید بخش ویژه‌ای را به سموم خانه اختصاص داد، از بخار تفلون آشپزخانه که در عرض چند دقیقه ریه پرنده را نابود می‌کند تا گیاهان آپارتمانی مثل دیفنباخیا که برای آنها کشدار است.
لایک، سابسکرایب، کامنت فراموش نشه.